با سلام خدمت دوستان عزیز. بالاخره بعد از 4 سال در 4مین سالگرد صعود زمستانی شاه فولادی موفق شدیم که قسمت آخر این گزارش را خدمت شما تقدیم کنیم. در قسمت قبلی دیدیم که ما به تنهایی، یعنی مالستانی به تنهایی موفق شد به قله شاه فولادی در زمستان صعود بکنه با شرایط دشوار. بعد از صعود ما به طرف بیسود فرود آمدیم، پای قله دوباره کم استراحت کردم و کم خوابیدم چون بسیار سخت بود، بسیار خسته شده بودم. بعد حرکت کردیم، پایین تر رفتیم. در اواسط دره حدود ساعت 5 بود که سلمان از پایین به بالا آمد، ما از بالا به پایین هم دیگر را پیدا کردیم. سلمان برای ما آب و غذا اینا آوردن. بعد از خوردن اون باز دوباره به طرف پایین حرکت کردیم و شب رسیدیم به راش و رفتیم خانه این جناب عارف و شب اونجا استراحت کردیم کاملا. فردا صبح ساعت 8 بلند شدیم و آماده حرکت به طرف بامیان از طریق کوتل راش و از طریق کوتل سیارک و از کوی بروی بیسود، چون راه های دیگر مطمئن نبود و برای ما امکان پذیر نبود. از طرف خود آقای عارف که میخواست راهنمای ما باشد و هم پایش ضربه خورده بود و خوب نبود و جنجاله هایی بود، مسائل امنیتی بود که ما طرف بیسود رفتن نمیتونستیم. مجبور بودیم که برگردیم به طرف بامیان و از طریق کوتل سیارک. با اینکه من خیلی خسته بودم ولی حرکت کردیم. همراه با حرکت ما بارش برف و طوفان هم کمابیش شروع شده بود. ببینید تنظیم کو کج مجت نشه. خب همین تو برابر هدف اونو کوه از پای من بود. بالو پرمه دادی ما را تل گذر می دادی ما را از این کوتل گذر آسان هموشه یار جا آنیم خبر می دادی ما را از این کوتل گذر می دادی ما را از این کوتل گذر تو نموشه از یار جان خبر میداد بالو پر میدادی ما را از این کوتل گذر میدادی ما را از این کوتل گذر تو نموشه از یار جانم خبر میدادی ما را یار جان خبر میدادی ما را گذر میدادی ما را از این کوتل گذر آسان نموشه یار جانم خبر میدادی ما را یار جانم خبر میدادی ما را. بالو پر میدادی ما را از این کوتل گذر میدادی ما را از این کوتل گذر نموشه یار جانم خبر میدادی ما را. خب شما استیج آوازخوانی یا به اصطلاح بلندترین استیج ستاره افغان ما را هم دیدیم. دو ساعت 9 بود و بچه ها اول صبح تازه نفس، هنوز برف هم با این صورت زیاد نشده بود. در واقع ما هنوز سر حال بودیم که این آوازخوانی رو شروع کردیم. ولی درست بعد از همین صحنه ما نزدیکای کوتل راش که ارتفاعش نزدیک 4000 بود به اولین مشکل برخوردیم که برفا زیاد شد، برفا نرم بود و ما تا بعض وقتا تا بالای زانو به برف فرو می رفتیم. سلمان و انور جلو بودن، راه را باز میکردن یا برف را چیر میکردن و ما در تعقیب او از اونا قدم میزدیم و من شروع کردم به ویدیو گرفتن. همونطور که در بعض صحنه میبینید یک بار در حال گرفتن ویدیو پایم لخشید و در یک گودال برفی سقوط کردیم و ویدیوی ما هم خراب شد. به هر صورت به کوتل صعود کردیم. سر کوتل چون برف و باد شدید بود توقف نکردیم، بلافاصله به آن طرف غرب
طرف قریه سرجنگل و ده ساخته فرود آمدیم. در اون طرف نزدیکای پای کوتل به جای نسبتاً خشکتری رسیدیم که سنگلاخ بود، سنگهای عجیب غریب داشت، مناظر گوناگون بود، یک قسمت برف بود، یک قسمت خشکی، یک قسمت سبز و یک چشمه آبگرم پیدا کردیم. در کنار آن چشمه توقف کردیم و شروع کردیم به عکس گرفتن، در حالی که برف همچنان میبارید، اما ما باز هم به فعالیت‌های دیگر مشغول بودیم و همینطور نزدیک 1 ساعت دیگه اینجا وقت تلف کردیم. 8 صبح از راش حرکت کردیم، 9 سکوی آوازخانه رو داشتیم، ساعت 10 الان به این چشمه رسیدیم. چشمه واقعا جای خیلی جالب بود، اینجا وقت خیلی زیادی هم تلف کردیم و هدف ما بود که امروز چاشت در قریه سوخته یا در قریه سرجنگل چاشت باشیم، بعد از اونجا راه ها رو دیده احتمالاً تا قریه آب دره و بعد قریه غرغره بریم و شب اگر جایی پیدا کردیم در قریه غرغره بمانیم و فردا روزش از طریق کوتل سیارک در غرغره و لالوی شهیدان و از اونجا به بامیان برویم. اما به هر حال چیزهایی رخ داد، حوادث غیر قابل پیش بینی رخ داد که ما موفق نشدیم. اما یک نگاهی در این مدت بندازیم به پشت سر. دیروز وقتی که ما به طرف قله شاه فولادی می رفتیم، انور و سلمان که به قریه راش بودن، چون ما شب همراه پشت سر اونا به پایین نرفتیم، اینا ما رو گم کرد و به این فکر بودن که شاید ما به هر حال یک جای حادثه رخ داده یا یخ زده یا گرگی چیزی به هر صورت گم شدیم. بود که انور که خبرنگار است در راش تلفن وجود داشت و اونجا به بامیان تماس گرفته بودن با ارگان‌های مختلف که مالستانی مفقود شده، باید نیروهای کمکی بیاد جستجو بکنیم تا اینا را زنده یا مرده پیدا بکنه و خبرهای از این در اطراف دنیا پخش شده بود و حتی بعضیا در فیسبوک نوشته بود که مالستانی آدم بد نبود ولی حیف شد و بعد رقم از دنیا رفت. به هر صورت وقتی ما پایین آمدیم سلمان ما را دید، انور ما را دید، دوباره شب از خانه عارف با بامیان تماس گرفت که مالستانی زنده است، پیدا شده است و ما سالم هستیم، فردا دوباره پس به طرف بامیان حرکت میکنیم. شب ما خوب استراحت کردیم جای عارف، بنده خدا بسیار ما رو تحویل گرفت، دوست خوب ما بود که در برنامه‌های قبلی هم با ما همکاری داشت. ولی صبح که از خواب بلند شدیم هوا واقعا خراب شده بود، دیگه بارش برف و طوفان آغاز گشته بود. ما چرا به طرف بهسود نمیتونستیم بریم؟ اولا اینکه راه کاملا مسدود بود، نه موتر نه موتورسیکلی و حتی پیاده به پایین برف بسیار زیاد بود و منطقه نابلد. ما در 1 روز یا 2 روز به کوتل ملا یعقوب و جاده پخته به اصطلاح نمی رسیدیم. از طرف به خاطر که در آن زمان جنرال یا قماندان علیپور با دولت اشرف غنی درگیر بود، یک هلیکوپتر هم دمی وقتا تقریبا یا بعدش سقوط کرد و ما نمیتونستیم پایین بریم، چون ما از راه غیر عادی آمده بودیم از طرف بامیان. احتمالاً اونا مشکوک میشدن و شاید ما را با ما برخورد میکرد، ما رو دستگیر میکرد با این سر و وضع ما. بنابراین ما او را نه بلکه تلاش کردیم که از راه کویبرو، راه کوتل سیارک دوباره از طریق کو برگردیم به طرف بامیان. البته ما تا ذهنم این هم بود که یک مسیر نو، یک نوع رکوردی که دوباره کوی بابا رو در زمستان کراس بکنیم و در واقع شاه فولادی را به صورت حلقوی در زمستان یک دوره بکنیم رو هم در نظر داشتیم. این بود که ما در این مسیر شروع کردیم به حرکت. به هر صورت بعد از اینکه از چشمه حرکت کردیم به پایین رفتیم به اولین قریه رسیدیم. اونجا قلعه خیلی جالبی بود که شما داریم میبینین، قلعه خیلی کهنه‌ای بود و ما هم لباسای ما سر و وضع عجیب و غریب بود. مردم محل هم از ما تعجب میکرد، ما از اونا. ما وقت عکس میگرفتیم گله حیوانات از اونا، گله خر، گله گاو، گله گوسفند و بوز و غیره و ذالک.
می آمد و به هر حال صحنه‌های خیلی عجیب و غریبی در این منطقه دیدیم و بالاخره چاشت رفتیم در قریه سوخته. آنجا سلمان یک آشنایی داشت که برای ما چای نان آورد و ما در مسجد و منبر محل مستقر شدیم. در آنجا یک ملای آخوندی بود که بچه‌ها رو درس میداد. ما کنار او نشستیم و از او و بزرگان دیگه محل در مورد راه‌ها سوال کردیم، ولی مردم از جمله جناب شیخ بسیار با دید شک و تردید به ما نگاه میکرد و میپرسید که واقعا شما چرا اینجا آمدین در این زمستان با این وضعیت؟ شما دنبال چی هستین؟ واقعا مجبورین که شما اینجا باید بیاین در زمستان؟ از این کوه دیوانه اید یا نه؟ دیوانه خو نیستین، پس حتما کدام منظور مقصدی دارین و حالا چه خبر است؟ چرا از راه درست نمیرین و باز چرا مجبورین که از این کوه ها بالا شوین پس برین به طرف بامیان؟ و این جناب شیخ همچنین ما رو تشویق میکرد که از طریق کوتل سوخته که به شاپولودی نزدیک است و ارتفاعش بلند و بسیار سخت و برفگیر است، ما رو تشویق میکرد که از این راه برین به طرف کمتی بامیان که به هر حال یک راه نسبتا نزدیکتر است به نظر او. اما ما چون اون راه رو بلد بودیم به ذهنم آمد که حتما جناب شیخ میخواد ما را دست به سر کند و دچار مشکل. بنابراین ما سعی کردیم که از راه دیگر بعد از اینکه غذا رو صرف کردیم، چای رو خوردیم و ترمس‌های خودم پر از چای کردیم، حدود ساعت 2 بود که ما از قریه سوخته حرکت کردیم از مسیر کوتل آب دره، قریه آب دره و دوباره از اونجا کوتل دیگه ای که به طرف پشت غرغره میرفت. چندین کوتل رو طی کردیم، در نهایت به قسمت بالای غرغره رسیدیم. در قسمت بالای غرغره یک توقف کردیم. در اونجا آثار خسته کم کم در ما و مخصوصا در ما که ما روزهای قبل زیاد خسته بودم، شب استراحت کافی نکرده بودم و باعث ما چند روزی استراحت مطلق میکردم تا اون خستگی ها رفت میشد. کما بیش احساس خستگی میکردم و ساعت هم وقتی ما بالای غرغره رسیدیم نزدیکای 4 بعد از ظهر بود. هوا هم ابری و بارش برف شدیدتر شده بود، هوا رو به تاریکی میرفت. قریه راش، قریه غرغره یا غرغره پایینتر و نزدیک از ما بود و از سلمان که راهنمای ما بود پرسیدیم که آیا ما میتونیم این شب اینجا بگذاریم. سلمان جواب واضحی نداد، گفت ممکن است بریم به ما جا بدهن یا ندهد یا دچار مشکل شویم. به هر حال او نظرش این بود که برگردیم، کوتل بلد است، 2-3 ساعت بیشتر تا کوتل راه نیست و بعدش ما میتونیم به لالوی شهیدان برسیم که همچنان که سلمان و انور به بامیان تماس گرفته بودن که ما در حال آمدنیم، از طرف بامیان هم موتر تا لالوی شهیدان برای گرفتن ما آمده بود و همچنین ارگان‌های امنیتی هم از این موضوع خبر شده بود. بنابراین ما مجبور شدیم حرکت بکنیم حدود ساعت 4 بعد از ظهر به طرف بالا. در ابتدای دره خب به هر حال در پشت غرغره هم هوا خوب بود، هم برف زیاد نبود، ولی به محض که وارد ابتدای دره شدیم هم شدت بارش برف زیاد شد، هم باد از مقابل ما می آمد و همین که برف موجود در کف دره زیاد بود. بعضی وقتا ما تا زانو یا تا پشت تا بالاتر از زانو در برف فرو می رفتیم. از کنار رودخانه هم حرکت میکردیم، رودخانه آب داشت و بعض وقتا ما نزدیک بود که خطر فرو رفتن یا سقوط کردن در رودخانه هم وجود داشت. انور و سلمان به نوبت راه را چیر میکردن، راه را برف کوبی میکردن و ما در تعقیب از اونا حرکت میکردیم. حدود ساعت 5 دیگه هوا تاریک شد و ما آخرین عکس‌ها و ویدیوهایی که میبینید را در این روز گرفتیم و بعد از او دوربین و موبایل رو قایم کردیم. بعد از او به تدریج تا اواسط دره که رسیدیم من واقعا دیگه احساس خستگی بیشتر میکردم و همیشه پس میماندم، یعنی انور و سلمان مجبور میشد که توقف کنن برای رسیدن ما. از این بعد شما ما دیگه عکس و ویدیو نداریم، شما میتونین که از روی اسکرین شات هایی که من از برنامه گوگل ارث که داشتم که برای نیویگیشن و راهیابی بود که این در موبایل ما سیو شده بود،
از طریق از این اسکرین شات ها شما میتونید ساعت حرکت ما را در ساعت 5 6 7 8 10 11 12 شب و 5 صبح و 8 صبح روز بعد ببینید. در اونجا همچنین شما میتونید شارژ موبایل ما را هم ببینید. بالاخره ما حرکت کردیم تا نزدیکای ساعت 7:30 شب به پای کوتل رسیدیم. در پای کوتل که رسیدیم توقف کردیم، دیگه کاملا تاریک بود ولی ما چراغ داشتیم. باد هم شدید شده بود. سلمان دیگه خسته شده بود از برف کوبی و طبق رایی که او میگفت باید ما از کف دره باید به تپه و ستیغ تپه بالا میشدیم و از اونجا ادامه میدادیم راه را. ولی ما او توان هم نداشتم که در تیغه بالا شدیم. تیغه میدونستیم که باد در تیغه خیلی شدید است، ولی از اون طرف خوبیش این بود که برف کمتر داشت. ولی در نهایت مجبور شدیم به تیغه بالا شدیم. در تیغه که بالا شدیم بسیار سرعت ما کم شد، یعنی از ساعت 7:30 تا ساعت 10:30 11 ما نتونستیم به کوتل برسیم. بالاتر که رفتیم در واقع راه هم گم کردیم. اگرچه ما از روی نقشه میدیدیم، چند بار به این گوگل مپ خود مراجعه کردم و بچه ها گفتم که کمی بالاتر که رفتیم راه به طرف سمت چپ است. سمت چپ یک گردنه است که اونجا کوتل سیارگ است. بعد از اون گردنه ما میتونیم به اون طرف به طرف لالوی شهیدان پایین شویم. ولی یک کمی بالاتر که رفتیم حدود ساعت 11 شب بود که یک بار طوفان خیلی شدیدی شروع شد، به طوری که ما در 5 دقیقه همدیگر رو گم کردیم. انور و سلمان جلوتر بود، ما پشت سرشون، یک لحظه از اونا پس مانده بودیم، دیگه گم کردیم. بالاخره ما به دنبال اینا پیش، ما دنبالش، دیگه نه صدایی نه نور چراغی هیچ به ما نمیرسید. به طور باد و برف بود که ما حتی چشمای خود باز نمیتونستیم. این بود که ما رفتیم ادامه دادیم تا نوک قله که جای یک صخره سنگی بود و از به بعد ما بلد بودم قبلا. با اون صخره سنگی که رسیدیم 1 ساعت ما در اطراف همون صخره سنگی، اطراف همون قله که بالاتر از 4000 متر هم ارتفاع داشت گشتم، چراغ دادم، صدا کردم، هر کاری کردم، هیچ اثری از اینا نیافتم. پیش خودم فکر کردم که 3 تا احتمال هست: یا اینا رد شدن طرف لالوی شهیدان راه رو پیدا کردن و این احتمال هم کم بود چه اینا کم تجربه بودن، راه ها رو به صورت بلد نبود. راه دیگه ای بود که اینا ممکنه راه اشتباه کرده به طرف راست که طرف دره کمتی بود که راهش سخت و خطرناک بود، به اون طرف رفته باشه. اگه اون طرف رفتن به هر حال خطرناکه، ولی اگه به طرف لالو رفتن مشکلی نیست، پایین تر هوا هم گرم میشه و به هر حال به قریه میرسن. یک احتمال دیگه این بود که اینا کاملا برگشته باشن به طرف بهسود، طرف جر بهسود رفته باشن. به هر حال ما بعد از 1 ساعت دیگه واقعا هم خسته شدم، هم سرما به نهایت بود و نزدیک بود که یخ بزنم. بالاخره نشد، از غریزه خود استفاده کردم. به اولین دره و شکافی که پیدا کردم در همونجا فرود آمدم. اصلا برای مهم نبود که کدام طرف، همینقدر میخواستم که خودم نجات بدم. بالاخره رفتم اونجا پایین، یک برف کوج اونجا بود و برف زیادی ریخته بود. برف خوب سخت بود. شروع کردم فکر کردم که اینجا میشه یک گودال برفی بکنم و امشب اینجا جان به سلامت ببرم. دیگه هیچ نتونستم به بچه ها اصلا فکر بکنم که اینا چی شده است. شروع کردم به کندن. قبل از او 1 لحظه به این فکرم آمد، مغزم این پیام به من داد که حسن این دیگه آخر خط است، واقعا دیگه امشب سخت است که از اینجا زنده بره. اما برای اینکه این افکار منفی را از خود دور بکنم، کلنگی را که اتفاقا از راش آورده بودم و از بچهای گروه های قبلی بود، با این کلنگ شروع کردم به کندن. یعنی از حدود ساعت 12 شب شروع کردم تا ساعت 2:30 نزدیکای 3 شب ما یک خانه برفی که به ارتفاع درازش حدود 2 متر و قطرش حدود 0.5 متر بود، غار برفی برای خود کندم و در زمان اثنای کندن از این برف، چون برف خیلی سخت بود و بیرون انداختن این برف، واقعا بدنم خوب گرم آمد و من
احساس سردی رو دیگه نداشتم و خوبی این منطقه بود که دیگه باد به اون صورت نداشت. این بود که ساعت 4 تا حدود ساعت 5 یک ساعت خوابیدم و ساعت 5 صبح دوباره بلند شدم و همون مسیر با پس به حرکت کردم با طرف بالای کوه و حالا دیگه هوا روشن شده بود. نزدیکای ساعت 8 به گردنه رسیدیم که راه و کتل سیارگ آشکار بود و اینجا در سر کتل سیارگ بالاخره موبایل که در جای گرم در نزدیک سینم گذاشته بودم بیرون آوردم. آخرین عکس ها و یک چند تا عکس بوده هم گرفتیم، اما هوا بی نهایت سرد بود. هم دمی لحظه که یک بار دستم از دستکش در آوردم دستم یخ زد و هم باتری موبایلم که تقریبا 1/3 بود بالاخره صفر شد و طرف بامیان که رفتم بادم کمتر شد و آخرین عکس را اونجا گرفتم که موبایل دیگه خاموش شد و خاموش شدن موبایل و از اون طرف بامیان رو که میدیدم و بادم نسبتا کم شده بود، آفتابم آمده بود، یک احساس آرامش، احساس خواب آلودگی به من دست داد. چشمایم در آخرین عکس میبینید که کاملا در حال بسته شدن است. کم پایینتر رفتم در جای 1 ساعت خوابیدم، بعد تا ساعت 10-11 صبح پایین دره بالاتر از لادو پایین شدم. اونجا یک چشمه آب گرم بود، کمی آب میل کردم. بعد کم پایینتر گرفتم سلمان و انور و دوستای دیگه از حوادث بامیان و دانشگاه بامیان آمدن، بالاخره اونا چای و آب آوردن و غذا خوردیم و بالاخره در روز ششم موفق شدیم که از راه شهیدان به بامیان برسیم. و در آخر شما میتونین عکس‌های تصاویری از نقشه مسیر راه را در اینجا ببینید.